کرده باشد رقم 1 را زیر کنیدم. اگر دوستها دزدیده و گرفته باشند و 2 را زیر کنیدم و اگر حادثه کشتار باشد 3 را، اگر غارت بانک باشد 4 را، اگر همسایه جنگ باشد 5 را. دیدید که مفتش لازمه ستاره چرا 2 بار زیر کنیدم. اگر زنگ بر دروغ باشد تکمچه پنجره دارا پخش کنیدم. حدودت هراسان رقم 1 را زیر میکند. الو کپیتن کلونکر شایف شما را گوش میکند. من های دوست درم را شکسته استادند، چیکار کنم؟ نباشد امون رقم 2 را پخش کنید. هتک رقم 2 را زیر میکند. الو دیدیلن چی خوردم؟ اول مصف چیزی گرد درم را شکسته استادند. مبسونی در بعد از دوستی زنگ زنید. حالا باشد رقم 3 را گیرید. هتک رقم 3 را زیر میکند. الو ایزار سرخه که دیگر که رتبه معیاری داشت سراسیمه میپرسده. الو کام بانک غورت کیسن؟ غورت ندارند، درم را شکسته استادند. نباشه رقمی 4 بگی. هتک رقمی 4 را زیر میکند. الو من سرجنگ خردکک در کجا همسایه جنگ؟ همسایه جنگ نیست. علت مرا چی به ستاره چرا بیجیق؟ هتک ستاره چرا زیر میکند. ایزار سرخک مفتشی منطقوی شما را گوش کنمی. در همین وقت عقوب رست به در هتک هجوم کرده معنهای دزد را پنجه میزند. قریب درم را میشکستند. خیرت عقوب جزای آنها را داد. امرک برای زنگی بر دروغت تیت پستت کنمی. کاتک مچه پنجره داره بیجیق کپیده تای پنجرت کنمی. خیرت هتک بقلی کرده تگمچه پنجره دارا زر نمی کند. بیبیم در همین جا قصه‌اش را به پایان رساند و در آهنیمان نظر کرده معنی دارانه تبسم